برای شروع کارمون اول حلقه جادویی ایجاد میکنیم. داخل حلقه جادویی رو با 6 تا پایه پر میکنیم. داخل هر کدوم از این پایه ها رو یک بار افزایش میدیم. برای اینکه انتهای رجمون رو گم نکنیم از مارکر استفاده میکنیم. وقتی به این مرحله رسیدیم رج سوم یک پایه میبافیم، یه پایه رو افزایش میدیم. رج بعدی رج زوجمون هستش. طبق فرمولی که در گردبافی بهتون گفتم اینجا انجام میدیم. یه پایه میبافیم، یه پایه رو افزایش میدیم، حالا 2 تا پایه میبافیم و تا آخر همین روند رو ادامه میدیم. ببین انتهای رج یه پایه میمونه که این یه پایه رو میبافیم و رج رو تموم میکنیم. بریم برای رج بعدی. 3 تا پایه میبافیم، یه افزایش داریم.
رج بعدی دوباره رج زوج هستش. میایم چیکار میکنیم؟ اینجا باز 2 تا پایه میبافیم، یه افزایش میدیم و در ادامه کار 4 تا پایه میبافیم. افزایش میدیم. در انتهای رج این 2 تا پایه‌ای که میمونه رو میبافیم و رج رو تموم میکنیم. ببینید وقتی شما اصولی گردبافی رو انجام میدید اصلا لبه نداره و این گردبافی کاملا دایره وار ادامه پیدا میکنه. وقتی که به این مرحله رسیدیم، یعنی به رج 6 رسیدیم، از رج بعدیش میایم ساده بافی میکنیم تا رج 12. ساده بافی هم یعنی که داخل هر پایه یه پایه ساده میبافیم همین و این کار رو تا رج 12 ادامه میدیم. وقتی بافت رو به این مرحله رسوندیم، یعنی به رج 12 رسیدیم، موقع وصل کردن چشمای عروسک هستش. ببینید من از چشمای واشردار استفاده میکنم، اما شما میتونید از چشمایی که پشتش چسب میخوره هم استفاده بکنید، یا چشمای رزینی هم توی بازار هست که اونها هم پشتشون چسب میخوره و روی کار عروسک قرار میگیره. من میخوام چشمها رو روی رج 9 و 10 وصل کنم، یعنی بین رج 9 و 10. پس میشمارم، میگم 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. رج مابینش میشه اینجا. با قلاب یه علامت میزنم که ببینید یه سوراخ ایجاد میکنم با قلاب. چشم رو وارد اون جایی که علامت زدم و اینکه میخوام ببینید قبل از اینکه اینو وصل کنم میخوام فاصله بین 2 تا چشم 5 تا پایه باشه. اینجایی که علامت زدم و خب باش کاری ندارم، میام 1 2 3 4 5 اینجا دقیقا تو همین رج پنجمی که شمردم فاصله بعدیش رو هم علامت میزنم که چشم ها دقیقا درست در جای خودشون قرار بگیرن. خب ببین چشم ها در جایی که مشخص شده قرار گرفته. حالا آروم کار رو برمیگردونم، پشتش رو ببینید این فرمیه. این واشر رو وارد میکنم، ببینید با دست محکمش میکنم. اضافه این کار باید سوزونده بشه. از فندک استفاده میکنیم اینجا.
با پشت فندک یا حالا هر چیز دیگه میتونید این رو صافش کنید. یه خورده که نرم‌تر بشه با پشت فندک میتونید این رو صاف کنید که دیگه براتون مشکل نباشه. این اتصال چشم‌های واشر داره. خب برای ادامه کارمون بار مارکر رو قرار میدیم. از اینجا میخوام کار رو کاهش بدم و این سر رو جمع بکنم، حالت گرد پیدا بکنم. همونطور که افزایش دادن اصول خودش رو داره، کاهش هم همونطوره. یعنی شما با همون روندی که افزایش دادید، مثلا اومدید اینجا 6 تا بود کردید 12 تا، 12 تا رو دوباره کردید 18 تا، اینجا هم همینطوره. ولی عکسش، یعنی شما رسیدین اینجا به 36 تا، حالا میخواین این 36 تا رو برسونیم به 6 تا. پس میریم از انگار از انتهای کار شروع میکنیم. ما رج آخر اومدیم 4 تا پایه بافتیم، 2 تا افزایش دادیم. حالا اینجا میایم 4 تا پایه میبافیم و کاهش میدیم و یک بار کاهش میدیم. کاهش هم که میدونید 2 تا پایه رو با هم یکی میکنیم. اینجا کن 2 تا پایه رو با هم نکنین. الان بافتتون داره سرش جمع میشه. رج بعدیش رو یک بار ساده بافی میکنیم، بعد دوباره شروع میکنیم به کاهش دادن.
حالا دوباره از این رج کاهش رو شروع میکنیم. 3 تا کاهش، 3 تا پایه، 1 کاهش. به این مرحله که رسیدیم شروع کنیم به الیاف گذاری کار، یعنی توی سرش رو پر میکنیم. الیاف گذاری رو درست انجام بدید. سعی کنید همه فضاهای خالی رو پر کنید و یک نواخت پر کنید. یه جا کم نباشه، یه جا زیاد باشه، چون خیلی توی فرم عروسک و زیبایی عروسک الیاف گذاری مهمه. خب حالا میریم برای ادامه کارمون. این بار 2 بار کاهش میدیم، 2 بار پایه میبافیم، 1 بار کاهش. و 1 بافت پایه افزون، 1 دونه کاهش. خب ببینید رج آخر که باید 6 بار کاهش بدم، اینجا رو به جای 6 بار من 5 بار کاهش میدم، برای اینکه زیر کارم
قشنگتر باشه. خب نخ رو من بلندتر گرفتم برای اینکه اینجا که میخوام کار رو جمع بکنم بتونم ازش استفاده کنم. نخ رو سوزن میکنیم، میایم ببینید پایه هایی که مونده رو از قسمت زیر یکی یکی میاریم توی نخ. این نخ رو میکشیم و این پایه رو جمع میکنیم. اینطوری زیر بافت ما خیلی تمیز و گرد جمع میشه. نخ اضافه رو وارد میکنیم، از یکی از سوراخ‌ها رد میکنیم. اضافه این نخ رو برمی‌داریم. این شد کله عروسک ما. خب تو در جلسه بعد بافت گوش و پوزه و اتصال گوش و پوزه رو بهتون آموزش میدم. مرسی از اینکه با من همراه بودید. خوشحالم کنید با لایک و کامنت هاتون. خب این شد سر عروسک ما و اتصال چشم ها رو که یاد گرفتید. جمع کردن آخر کار رو هم بهتون یاد دادم. بافت گوش ها، پوزه و اتصال اونها رو جلسه بعد بهتون آموزش میدم. مرسی از اینکه با من همراه بودید. لایک و سابسکرایب کانال یادتون نره. دوستتون دارم.